السلام علیکم دوستا اینی توخن دیم اینا کستا پتاخیه یخو ترم نیا که ما اگه بگم بازار کسورا قبول کنه نه ما ویدیو کدوم گفتم پیسه فضول خرج نکنیم بسیار آدم رو زور داده مگه چرا شرابیار نمیگی اونا ایش نمیشنوا اول خو ما یک بلوک دیر خالی بلی فضول خرچی گفتم بلی اقسام فضول خرچی زو بعد گفتم که مو همیشه برادر که اگرچه بلیزی یک بلوک اختلاف نه شاو برات که در اسلام است نیه اگر است چی صدرین تو خن اینا تمام پیسه که در بلی پتاخی دی شاو خرچ ده اینی دیه من اینا تمام کسته پتاخیه دیگه اگرچه مو میتونی هر کاری ما از گام گفتم یک دفعه نه چندین دفعه گفتم که مو میتونی که هر کار خور اصلاح کنی هر کار که مو در زندگی خو انجام میدی امور مو میتونی که اصلاح کنی مو نظرای خور میتونی اصلاح کنی مو خوشی مناو کدو جشن مشن هر کار که مونی مو میتونی که امور اصلاح کنی خو یک بلوک وجوهات داره که مو چرا یک قصد اکستریم موری ورسی کلاره چی قصد تیز میچلانی مو سالنسر شی بور کده چی قصد واویلانی قد مرسیکل مو 3 نفری 4 نفری کشیشته چی قصد بزو شرشور منی بلی مرسیکل خو یک بلوکی لطا داره ایتر نیه ما اینا لیگا بار که مو یک مهربانی کنه اگر عقل ندارین دلیل گفتن نمیتونین بس قرار بشین بس فالتو نگین که از شمول لی آدما از مول لی آدما خیلی تره نه که این شمور منی منه که پیسی خو فضول خرج نکین از مول لی آدما خیلی تر سوچ داره مگه از او که پیسه را دبلی پتاخیا خرج نین تو خین اینا تمام پتاخیه این تمام پتاخیه دیگه مو کسته امیر ما شمور گفتم که سوچ کن یک لحظه بلیش فکر کن نه فکر کن هر طرف کی بوری خالی پتاخیه که امی قرار مو منی مطلب مو امیر چطور بهتر کنی بعض آدم میگه یار مو شوقم نکنی وای شوق کنین شوقم خو رقم نه شوقم خو رقم شوقی گل است شوقی کتاب خواندو است شوقی کمک غریبا هست شوقی فیستدونی اولاتا هست شوقی راشن هست یک بلوک شوقای خوب هم است شوق کنین هر کار ما که میگم هر کار اصلاح شده میتونه نه ما شما کوشش کنی که هر کار خورا ده بهتر طریقه انجام بدی این کار زور نیه این خالی یک مشوره کارای خورا مو هر کار خورا میتونی بهتر کنی بعضی کسا مگه که یک دفعه خو ما شما رو گفتم که یک دکتر هندو گفت که حضرت است یا منگول نسل یا ترک نسل اینا چر جذباتیه او مگه که رگای زنا بسیار بریگه خون زنا همیشه فشار است از خاطر اینا جذباتیه اینا ده هر کار کسته همه قصد جذباتی میشه زود جنگ ماه نه دیگه بعضی کسا ایرا هم مگه ماهرین نفسیات ایرا هم مگه که از بس کی بلی از صدها سال در تاریخ ای چندم نسل که ظلم شده اینا آزادی نداره اینا اختیار نداره در هر طریقه بلی زنا ظلم شده اینا کسته در یک فرستریشن گرفتاره اینا کسته مادر پدر شم کسته و قصد فهمیدنیه که سر زنا رو خلاص کنه که نه زندگی خچه رخم تیر کنه یا رواج نیه گشتو ششتو قدولتا ششتو مجلس کدو نیه اینا کسته مرسیکل رو که می قصد تیز می چلانه می قصد آوازی مرسیکل برنه سلنسر شی برنه ترس زور برنه یا د گلیا برمشه جکشور نسر مرسیکلا 4 نفره 5 نفره و ویلام نه
اینا فقط از خاطر ازیه که اینا دل زنای گوگا بسته گپ خور گفته نمیتنه. اینا همو گپ خور گفته نمیتنه. همو گپ که در دل چیه امور یاد نداره که چطور بگه امور در ذریعه ترس موترسیکل بس در شای برات که شد در ذریعه انسی پتاخی ام بڑا سی دل خور برمونه. اینی علتا هم هسته لیکن مو علت ازی اینیه که مو اینیم روز نه تمام شمار پتاخی نشان دو اینو لاکاری پر مو بله پتاخی خرچ کنی بڑا سی دل خوش پتاخی بر کنی بازیه که قنجقه شو مردم هزاری هم کنی نه اینا شما سیل کن اینا توتال پتاخی مخ ضرور نرفتم اینا تمام پتاخی دیگه ما کسته مردم مگه یا ماهر نفسیات مگه این مردم از بس کی بلیش ظلم قدر شده از بس کی مشکلات قدر داره مثلا کلوی دیگه نوکری ملاو نمیشه تارگت کلینگ شد یک سالات افغانستان ظلم بود روزگار نیه نوکری نیه بس من کل خو سیال دریا رو پورا نمیتونه خو یک بلو کبایه بس چون که شعور ندارن علم ندارن گواهی خورا گفتن نمیتونن بس در ذریعه پتاخی در ذریعه موترسیکل چلندو در ذریعه امی که موترسیکل سے 4 نفری میشه اولول در ذریعه انزی کستا بڑا سی دل خوب برونه دیگه امیم سالم امیم شاو دی شاو هم اتمن لاکها روپیه خرچ ده ما که یک دفعه سری بیگا برشلم سری موترسیکل از شهر از گو جای پتاخی آواز نمیمد ریلی کی بگم نه صداقت والا از گو جای شهر پتاخی آواز نمیمد 16 ایکڑ زیاد پتاخی بود دیگه د علاقې از مو تمام کده زیاد پتاخی 16 ایکڑ بود دیگه اینا تمام کستین ما فقط امروز به خاطر ازی شمار نشان دادم که بلیزی بیشن سنجیدگی غور کنید بجای ازی که فلانی چر شراب مخوره بد منک شراب مخوره فلانی چر قمار میزنه ما خو گفتم دیگه همین فضول خرچی را تمام طریقه تمام چیزای شما بیان کردم که اصل تعریف فضول خرچی نیه که پیسے خود تر جای خرچ کو هیچ ضرورت نیه اونو فضول خرچی دیگه مو بجای ازی که پیسہ خور خرچ کنی مو بجای ازی که پیسہ بله پتاخی خرچ کنی مو میتونی که این پیسہ را جمع کنی بهتر طریقه این المای روزه مایا ایرم مو شما خبر داری که گرانی زیاده بیکاری زیاده یک بلوغ آدما مرتی کنچی گرفتار شده افغانستان رهی کده اونا اولاتایش ریزه یا خودون چم کار پیدا نمیتونه خاتونو ده مشکل است یک بلوغ اولاتا بابا گونچر گرفتار کده رهی کده افغانستان یک بلوغ اعتماع اینجاسته که رشته دارایش دقم شنیه مو میتونی فیس از اونها رو بندوبست کنی مو میتونی راشن از اونها رو بندوبست کنی مو میتونی مثلا تو وقتی باز آدم که خوب جای خرج منه چی رقمه نه ما اون روز یک خاتو کامر گفته بود خود زیاد ما رفتن آخر باز دوباره ما رابطه کرد در فیسبوک دادم از 28,000 روپیه زیاد 30,000 روپیه تقریبا 30,000 روپیه انجکشن چی هسته دیگه اونو یک لازم نشد یکو دوست مهربان نامشی چون یه آدم که مرا پیسه را اینا از بس که صادق کن صداقت کنن از مغز دل خو کمک کنن خوش ندارن که ما نامم شی بگیرم دیگه یک دم بار تلفن کرد البته پیسه آماده بینک 28,400 روپیه نه خب ما بالا رانم کی پیسه را کی رایی کده کم پاس تو خودم که میسیجم ده که ما بلدیم زو خاتو که تو پیسه خواسته ما بلدیزو بلدی انجکشن چی پیسه رایی کدم دیگه مو بهتنی که پیسه خوره اینی تر جایا خدا اور خیر بیده خدا هم دلم اور حجر شو بیده مو میتونی که پیسه خوره این تر جایا خرچ کنی ضرور تاکہ معلوم بشه نه خالی پتاخیه دیگه مو هر کار خوره بهتر میتونی هر کار خوره مو خوبتر میتونی مو برای زندگی برای آینده اولادای خو مو بیش فکر کنی مو بجای ازی که ضد کنی که چرا فلانی شراب خورده خوب خورده اون بد کده دیگه اور خو ما نمیگی یک موضوع که مو بلیش گپ بگیم مو موضوع بلیش غور فکر کنی که همی خوب کاره یا بد کار مو بس از خاطر ازی که چون که فلانی شراب خورده یا فلانی ها شراب مخوره لحاظا ما هم که پیسه را خرچ کنم ما هم که اینی کارا را غلط منم بس ما هم جواز دارم نه این رقم نمشه یک آدم اگر غلط کرد ما چرا غلط کنم
یا ما اگر خدا نخواستہ ایک کار غلط کردم بس تو دزید از من خودم غلط کار نکنه یا تو از خود غلط کاری خود کنه جواز پیش نکن چون که فلانی غلط کرده ما هم غلط منم نگازی خاطر ما هم که منال تو خینی جی خالی امین جنی لاکار پی امین پتاخی که امین جی زده شده یعنی منا لاکار پی یک قسکی دو آغلا زده شده قسکی اصل دو پالو داره نه امی پتاخی زده یک پالوی فضل خرچیه یک پالوی دیگه شی مردم آزاریه دیگه یعنی دو چیز است بازم خودون شو فکر کن که آیا امی کار از مو صحیح یا غلطه مو چی رقم اسلامی تنی امی پیسه رینال مدی مای روزه ما ازال صدها فامیلی قدز مرابطه کده که مای روزه مر راشن میدی یا نمیدی ما ایرانم که چطور وعده کنم که میدم یا نمیدم پیسه که نه ماست کجا بیدم نه دیگه فقط اینی ویدیو رو امروز زیاد دیده گرن گواهی نگفتم فقط عام تو خالی پتاخیار شمار نشان دادم این می قصر ریکوست کردم که کوشش کن هر کار در زندگیشم هسته بلیش یک دفعه غور کن او رو ما بهتر میتونی تمام ما بهتر میتونی هر کار خوره ما میتونی که بهتر کنی زیاد وقت شمارم نمیگرم سلامت باشین بسیار ساده گواه قنجیغشم گفتم خدا مولا کنه که بازم زیگه مقارشم نه باز دوستا فوراً گا جنگ منا تو چر فلانه نمگر ما بلی زوگوا قدر قبض دم بلی قمار قدر قبض دم بلی شراب خوری قدر قبض دم اینی تیم بلی فضل خرچی ما پروگرام تیار کردم و در آخر شی 15 شعبان گوش کن که ما چیز گفتم نه هیچ گوش نمونین بس خالی من عنوان وش کردین خیال شما ده که بایی وان تو چر دیگه تا فضل خرچی دیات نمایم ما تمام مثال بلی فضل خرچی گفتم بلی عرسیا گفتم بلی میمانیا گفتم همیشه گفتم سلامت باشین تمام شم